بگو ببینم چرا به پیامم جواب نمیدی؟ تو هم دیروز همین کارو کردی. حالت چطوره؟ به تو چه؟ اصلا به فکرم نیستی. برو زن تو راضی کن. از دیشبم داری اونو راضی میکنی. من فقط واسه یه زن پنهونیم. لطفاً از اینجور حرفا نزن. خودت هم میدونی دارم تلاش میکنم یه فرصت خوب گیر بیارم. قبل از همه به تو میگم. کی؟ به زودی. نمیدونم. تو هیچ وقت منو دوست نداشتی. این منم که به زور میخوام باهات زندگی کنم. خودت هم میدونی اینجوری نیست. منم دوست دارم. آزرا زن منه. وقتی باش بد رفتاری میکنم خودمم ناراحت میشم و وقتی گریه میکنه احساس شرمندگی دارم. من نمیخوام بی انصاف باشم. خب حالا بی خیال. الان لطفا آشتی کن دیگه. اون اینجاست. الان بیاد نمیتونیم حرف بزنیم.